به نام خدا، این ویدیو در راستای آموزش آقای مایک گیروین معروف اکسل ایز فان که در یوتیوب با این آدرسی که اینجا مشخص کردم و با این عنوان یک آموزش ارائه دادن و من میخوام یک روش متفاوتی رو برای حل این مسئله و ادغام شیت ها ارائه بدم. موضوع از این قراره که ما چندین شیت داریم که میخوایم داده های اون رو با هم ادغام کنیم، ولی خیلی ساده نیست. توی هر کدوم از این شیت ها جداول ما به صورت جداول محوری یا پیوتی اومده ثبت شده و ما برای اینکه این ادغام رو بتونیم انجام بدیم باید این جداول رو تبدیل به داده های استاندارد کنیم و از حالت پیوتی خارجش کنیم. خب من روشی که میخوام برای این کار ارائه بدم یکم ترفندی و تریکی هست که در ادامه توضیح خواهم داد که چرا این کار را انجام دادم. ما در آموزش جداگانه ای اومدیم نحوه ادغام شیت های یک فایل رو آموزش دادیم، اما این آموزش یک مقدار متفاوت تر خواهد بود. من از تب دیتا گزینه Get Data From File و From Folder رو انتخاب می کنم. شاید بگید که خب این اصلا یه فایل، به فولدر ارتباطی نداره، اما این قسمت ترفندگونه کار ما این قسمت هست که ما میخوایم یه جورایی سیستم رو دور بزنیم و از یه روش دیگه برسیم به چیزی که میخوایم داشته باشیم. خب من from folder رو اینجا میزنم و باید یه فولدری داشته باشم که داخل اون چند تا فایل اکسل وجود داشته باشه. اصلا اهمیتی نداره اون چه فولدریه و فایل های داخل اون چه ساختاری دارن، اصلا اهمیت نداره، چون ما قراره بعدش اینا رو تغییر بدیم. فقط میخوایم از اون توابع اتوماتی که سیستم برای ما مینویسه چیکار کنیم؟ استفاده کنیم. خب من اینجا یه فولدر دارم به نام کانادا و اوکی رو میزنم. این فولدر انتخاب میشه، توشم یه سری فایل اکسل هست که وقتی اوکی رو بزنم این فایل ها رو به من نشون میده. من اینجا گزینه Combine and Transform Data رو باید بزنم تا اون پروسه هایی که نیاز دارم ایجاد بشه. خب Combine Transform Data رو میزنم و پنجره جدیدی باز میشه که توی این پنجره از من میپرسه که سمپل فایلت چیه؟ همین فرست فایل بذارید انتخاب باشه و اینجا میگه شیتت چیه؟ این شیت رو من انتخاب میکنم و اصلا هم اهمیتی نداره این چه فایلیه و چه شیتی رو انتخاب کردم. تا این مرحله هیچ اهمیتی برای ما نداره، چون اصلا فولدری هم که انتخاب کردیم فایل هایی داره که به کار ما هیچ ارتباطی نداره. من اوکی رو میزنم، میریم وارد محیط پاور کوئری و محیط کوئری ادیتور و اینجاست که میخوایم از کاری که سیستم به طور اتوماتیک انجام داده استفاده کنیم. ببینید سیستم چیکار کرده. اول اومده یک پارامتر ساخته که من در دوره برنامه‌نویسی پاور کوئری توضیح دادم که پارامتر چی هست و چجوری ایجاد میشه و حالا نیازم نیست که شما خیلی اطلاعات زیادی در موردش داشته باشید که این آموزش رو متوجه بشید. ولی اینجا یه پارامتر سیستم اتوماتیک ایجاد کرده، یه فایل نمونه که ما اونجا فرست فایل رو انتخاب کردیم داره، یه تابع نوشته شده و اینجا یه سری مراحلی که وقتی این مراحل زیاد یا کم بشه روی این تابع اتوماتیک تأثیر میذاره و در نتیجه این تابع میاد توی این کوئری استفاده میشه و پاکسازی نهایی ما انجام میشه. خب من چجوری میتونم این پروسه‌ای که اینجا اتومات ایجاد شده رو برای کار خودم استفاده کنم؟ همه این مراحل رو حذف میکنم توی کدوم کوئری که همه داده های من قراره توش قرار بگیره و آدر کوئری گوشه‌ای براش ایجاد شده به نام آدر کوئری. من اینا رو پاک میکنم. از دومین مرحله اگه کلیک راست کنم delete until end، delete، همه مراحل حذف میشه. حتی مرحله اول هم باید تغییر بدم که اینجا تابع folder.file هست. من تابعش رو میذارم excel.current workbook و ببینیم درسته. اینجا 2 بار اکسل نوشته شد، excel.current workbook پرانتز باز و بسته، هیچ آرگومانی نداره. اوکی رو میزنم. این میاد چی رو میخونه؟ اون سلولی که
حاوی آدرس این فایل من هست و توی اکسل در ابتدا ما اینو داشتیم و نامگذاری کرده بودیم و همین کار رو توی آموزش دیگه هم که ارائه دادم انجام دادیم. خب اینجا نام ما رو به ما داد، این تیبل اون نامگذاریه که انجام دادیم که توش هم آدرس همین فایل هست و میایم چیکار میکنیم؟ اینو بازش میکنیم که روی این تیبل کلیک کنید چی میشه؟ این باز میشه و این آدرس هم داخلش هست که این آدرس رو من گفتم چطوری به دست میارید و حالا ما اینو میخوایم تبدیل به یک رشته متنی کنیم. روی این سلول کلیک راست کنیم، گزینه دریل داون اینو تبدیل به رشته متنی میکنه و حالا برای اینکه داده های داخل این رشته متنی رو که حالا باینری هست اینا رو بیایم استخراج کنیم از یه تابع باید استفاده کنیم. افیکس رو میزنم، تابع ما چی اسمش؟ file.contents پرانتز باز و این مرحله هم که هست پرانتز بسته اینتر. اتوماتیک خودش تابع excel.workbook رو هم می نویسه برای من. خب تا این مرحله من همه شیت های این فایل رو تونستم بیارم و میتونید این مراحل رو هم نامگذاری کنید که چی کار کردید و حالا یه نام مورد نظر خودتون رو بذارید که من این کار رو فعلا انجام نمیدم. اینجا کایندش رو میذاریم روی حالت شیت، اوکی، و چی زدیم؟ کایند رو میخواستیم بذاریم روی حالت شیت و بعدش اینو آیتم رو میگیم شیت هایی که با W شروع بشه چون شیت ریپورت رو نمیخوایم، پس اینم فیلتر میکنیم. تکست begin with اینجا میگیم با W شروع بشه. اوکی. خب الان فقط شیت های مورد نظر ما استخراج شده. خب تا این مرحله نگه میداریم و این مراحل رو میخوایم ببریم توی سمپل فایل استفاده کنیم. سمپل فایل ما اینجا اسمش بوده سمپل فایل چون چند تا فایل ادغام میخواستیم بکنیم، ولی ما توی این آموزش چند تا شیت رو میخوایم ادغام کنیم، پس اسمش میشه در حقیقت سمپل شیت. خب من برای اینکه همه این مراحل رو ببرم اونجا میتونم برم ادوانس ادیتور و این کدها رو همه رو کپی کنم، کنترل سی، و بعد بیام توی سمپل فایل و اینجا دوباره ادوانس ادیتور اینا رو پاک کنم و اون کدایی که کپی کردم رو پیست کنم تا این مراحل بیاد اینجا. حالا چون سمپل شیت هست اسمش هم بذاریم سمپل شیت که کیچ کننده نباشه. حالا میتونیم این اسپیسش هم حذف کنیم که آدرس دهیش راحت تر باشه. خب سمپل شیت باید یکی از این شیت ها رو داشته باشه که یکی از این شیت ها میتونه مثلا همین اولین شیت باشه که روش کلیک کنم اون شیت باز میشه و این سمپل من رو به هم میده. خب تا همینجا سمپل شیت رو نگه میداریم و بریم ببینیم که باید با پارامتر چیکار کنیم و با ترانسفورم سمپل فایل که الان ارور داده چه کاری انجام بدیم. خب پارامتر رو اگر بیارم برم تو قسمت ادوانس ادیتور میبینم که این ارجاع داده به سمپل شیت، اینا همش اوکیه. فقط تنها مشکلی که این کد داره این قسمت باینریه، چون قبلا این پارامتر برای فایل ها ایجاد شده نوعشو باینری گذاشته، ولی من چون برای شیت ها میخوام این نوعش باید انی باشه. و شما یه کار دیگه ای هم که میتونید بکنید اینه که کلا این قسمت رو دیلیت کنید، حذف کنید، چرا که پیشفرضش روی همون انی هست و من این کارو کردم. دان رو میزنم. خب پارامترم درست شد. بریم توی این قسمت transform sample file، حالا اینم transform sample sheet اسمشو بذاریم transform sample sheet و دوباره این مراحل رو پاک میکنم. مرحله اولش رو باید ارجاع بدم به پارامتری که اینجا ساختیم. اسمش چیه؟ پارامتر 1 مساوی پارامتر 1 و اینتر. خب این شیت من رو آورد و حالا باید مراحل پاکسازی رو
انجام بدیم که شبیه کاریه که آقای مایک گیروین ارائه دادن و من همون مراحل رو بهتون میگم. مرحله اول، ردیف اول به عنوان ردیف عنوان شناسایی بشه. اینجا این گزینه رو بزنید. use first رو از هدر این کار رو برای ما انجام میده و بعد میخوایم این عناوین بیاد توی ستون جدید قرار بگیره. عناوین کدوم ردیفه؟ ردیفی که توتالش نال هست میشه عنوان ما. پس اد کالم اگه بزنم، کاندیشنال کالم بزنم، اینجا میتونم بگم که فرضاً اینو اسمشو بذاریم سیلز رپ کارشناس فروش. اینجا بگم اگر توتال چی بود؟ مساوی با نال یا خالی بود، این عنوان منه. پس اون عنوانه رو ستونش رو بیار. ستون چیه؟ این ستون اوله. وگرنه چی؟ نال بذار، یعنی خالی. اوکی، این کار رو برای من انجام میده. حالا باید اینو بستش بدم تا برای همه ردیف ها این اسم تکرار بشه. کلیک راست، گزینه فیل داون این کار رو برای من انجام میده. خب در مرحله بعد ما چی رو میخوایم؟ این پروداکت ها رو میخوایم داشته باشیم و اون عناوین رو دیگه نمیخوایم. دوباره همین ستون شرطی که ایجاد کردیم، اد کالم، کاندیشنال کالم، میتونه این کار رو برای من انجام بده و اسمشو مثلا بذاریم پروداکت. بگیم که اگر توتال پر پروداکت مساوی با نال بود، در نتیجه نال بذار و الا اون ستون چی رو بذار؟ ستون سیلز رپ پروداکت. اوکی، خب اینم پروداکت ها رو به من میده. حالا باید اینجا بیام ردیف های اضافی رو که توتال هست حذف کنم. مثلا من اینجا میتونم بگم همه ردیف هایی که does not contain شامل چی نیست؟ شامل کلمه توتال نیست. اوکی، خب اون ردیف ها حذف شد و دیگه چی رو باید حذف کنیم؟ اینجا هم تو قسمت توتال پر پروداکت میتونم نال ها رو حذف کنم. اوکی، یعنی خالی ها رو. و دیگه بعد از این به ستون اول و ستون توتال نیازی ندارم، کنترل رو نگه میدارم. این ستون توتال، کلیک راست، ریموو کالم. خب در مرحله بعد این حالت پیوتیه، ما باید آن پیوتش کنیم. این ستون و ستون کنار اون رو انتخاب میکنیم. کلیک راست، گزینه آن پیوت آدر کالم این کار رو برای ما انجام میده که بعد میتونیم اینجا اسمش هم بذاریم. مثلا اینو بذاریم دیت و اینم بذاریم سیل. اوکی، خب این پاکسازی ما انجام شد. اینجا هم میتونیم تایپش رو مثلا دسیمال بذاریم، اینم روی حالت دیت بذاریم. پاکسازی خودمون رو کلاً برای یک شیت انجام دادیم. حالا میخوایم این پاکسازی برای همه شیت ها انجام بشه. این تابعی که اینجا میبینید این اتوماتیک خودش داره از کجا استخراج میشه؟ از روی پارامتر 1 که باز پارامتر 1 از کجا میومد؟ از روی این فایل. و این پروسه وقتی من این مراحل رو انجام دادم اتوماتیک روی تابع من پیاده شده، یعنی در حقیقت الان تابع من آماده هست و فقط باید ازش استفاده کنم. بریم توی این جدولی که نتیجه نهایی ما خواهد بود. اینجا بیایم پاکسازی رو انجام بدیم. از تب اد کالم گزینه اینوک کاستم کالم و اسمش هم حالا همین کاستم باشه. ترانسفورم فایل کوئری ما هست و اینجا ستونی که باید پاکسازی رو روش انجام بده کدوم ستون میشه؟ ستونی که داده ها داخل اون ستونه و دیتا اسمش. اینجا هم دیتا رو انتخاب میکنم، اوکی رو میزنم. ببینید الان جدول ما چی بود توی این شیت؟ این داده های اولیه ما بود، ولی بعد از پاکسازی چی شد؟ این بعد از پاکسازی داده های ماست. خب من دیگه به بقیه ستون ها نیازی ندارم. روی این ستون کلیک راست میکنم، گزینه دریل داون که تبدیلش کنه به لیست و بعد از این اینا رو میخوام با هم ادغام کنم تابع table.combine این کار رو برای من انجام میده. پرانتز رو ببندیم و اینتر. ببینید اینا رو همه رو با هم ادغام کرد و خیلی راحت ما ادغام همه فایل ها و استاندارد سازی داده ها رو انجام دادیم. خب
حالا اینو بفرستیم توی محیط اکسل close and load to و اینجا بهش بگیم که در قالب تیبل توی همین شیت کجا بهمون بده؟ همین سلول A1. اوکی که سیستم میاد این کار رو برای ما انجام میده. ببینیم چی شد. دقیقاً داده ها رو آورد. خب حالا ما متوجه شدیم که این داده ها اسمش سلز نیست و اسمش یونیته یا تعداده و اینجا میتونیم بریم توی این کوئری خیلی راحت اون کوئری ها رو که بیاریم ترانسفورم سامپل شیت یعنی مراحل پاکسازی شیت نمونه رو اصلاح کنیم همه پروسه درست میشه و نتیجه ما هم درست میشه. اینو بذاریم روی whole number و replace current. اینجا اسمش هم چی بذاریم؟ بذاریم یونیت که البته این قبلش میتونیم اینجا اسمش رو بذاریم یونیت که یک مرحله اضافه نشه. یونیت. خب اینم که تایپش درست شد. ببینیم اینجا اسمش رو که عوض کردیم مرحله به هم ریخته. خب یونیتمون روی هول نامبر باشه، اینم روی دیت باشه. خب من این عنوان رو درست کردم و نتیجه رو اگه نگاه کنیم همه چی درست شده و تایپ داده ها درست شده، عنوانم درست شده. اگر کار دیگه هم انجام بدید اون اتوماتیک روی این فایل پیاده میشه. کلوز اند لود نتیجه رو به ما میده که خیلی راحت و حرفه‌ای این کار رو انجام دادیم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. موفق و پیروز باشید.